سلام بچه ها، به چنل یوتیوب من خوش اومدین. من هیدوپم و امروز میخوام این منظره رو کار کنم. یه منظره دریا و ساحل و اشکالانطور. نکاتش رو بهتون میگم و آموزشش رو کامل با هم دیگه پیش میبریم. از یه قلموی سرگرد سایز بزرگ استفاده کردم و از رنگ‌های آبی بلو گری و آبی اولترامارین ترکیب کردم و بچه‌ها تماما این آموزش رو با تکنیک خیس در خشک پیش میبرم. حتی آسمونش رو هم خیس در خشک کار میکنم، برای اینکه میخوام که یه جاهایش رو سفیدی مقوا رو بذارم ببینه و اگر خیس در خیس کار کنم خب رنگ ها پخش میشه توی خیسی و ممکنه که سفیدی ها رو از دست بدم، مخصوصا برای کشیدن موج ها و اون قسمتی که دریا به ساحل میرسه. من احتیاج دارم که یه جاهایی رو حتما سفیدی مقوا باشه که نشون دهنده کف باشه و حالا جلوتر البته از یه مدیوم دیگه هم استفاده میکنم که در آخر ویدیو خواهید دید. خب آسمونش رو با تکنیک خیس در خشک پیش بردم و یه جایش اگه دقت کنید سفیدی رو گذاشتم میمونه، نشونه حالا یه سری حرفهای سفیدی که موجود هستش و در ادامه میبینیم که حالا جاهای دیگه هم با همین تکنیک پیش میبرم. قلمم اینجا قلموی سرگرد سایز 12 هستش، به نسبت بزرگه، نه خیلی کوچیکه نه خیلی بزرگ. از قلموی شمشیری هم میتونید استفاده بکنید.
خب برای این قسمت دریا هم همونطور که دیدید از همون رنگ‌هایی که آسمون کار کرده بودم، بلو گری استفاده کردم و یه سری رنگ‌های دیگه هم ترکیب کردم، مثلا ایندیگو، بعضی جاها حتی یک جلو قهوه‌ای، آبی و اولترامارین و با استفاده از تکنیک خیس‌سرخوش همونطور که بهتون گفتم این قسمت از دریا رو کار کردم و جاهای سفیدی که باقی گذاشتم رو کاملا میتونید ببینید. قسمت‌هایی که حالت موج داره رو سعی کردم که رنگ نذارم و در ادامه هم باز روش با ویدیو کار میکنم که حالا موج‌ها مشخص‌تر به چشم بیاد. دوستان برای کشیدن این فیگورها یه فرمول خاصی هستش که چجوری بکشین که من توی ویدیو کامل آموزشش رو دادم، لینکش رو براتون میذارم، حتما به اون ویدیو مراجعه کنید، خیلی کاربردی هستش و
کلا فیگورها رو کشیدن توی آبرنگ خیلی چالشیه که خیلی باهاش برخورد میکنم و خیلی خوب ممکن است واسش بر نیان، در صورتی که یه فرمول داره، یه روش داره که با دونستن اون روش خیلی ساده میتونید این فیگورها رو بکشیم. دو تا فیگور اشغالانه داریم اینجا که یکیش مرد یکیش خانومه که در کنار هم دیگه دارن قدم میزنن. و اما توی این مرحله اون مدیومی که بهتون گفتم در واقع اکریلیک سفید هستش با یه قلمویی که قلموی آبرنگ من نیستش، قلمویی که از قبل داشتم و با رنگ اکریلیک سفید که کمی رقیقش کردم میام و حالا این کف ها و اون سفیدی هایی که حالا به جا نذاشته بودم رو در واقع به صورت موج و مطابق عکسی که دارم میکشم. بچه‌ها ممنون میشم که حتما ویدیوم رو لایکش کنید و کامنت بذارین و اگر کانال من رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین، زنگولش هم رو روشن کنید که دیگه هر وقت ویدیو بذارم براتون نوتیفیکیشن میاد. درخواست ویدیو دریا داشتیم که حالا این یه دونشه، بازم براتون دریا کار میکنم. اگر درخواستی دارین حتما توی کامنت ها برام بنویسین و بررسی میکنم و آموزشش رو براتون میذارم.
در خصوص آموزش هایی که من دارم، خب هم دوره های مبتدی دارم و هم دوره های متوسط و طرح‌های خیلی زیادی هستش که میتونید تهیه کنید، به من پیام بدین، براتون میفرستم، میتونید انتخاب کنید و تهیه کنید. دوره مقدماتی هم که از صفر و پایه بهتون آموزش میدم. اگر میخواین شرایطش رو بدونین حتما به هم دایرکت بدین توی اینستاگرام یا توی تلگرام به هم پیام بدین. ممنون از اینکه تا اینجای ویدیو همراه من بودین. امیدوارم که ویدیو براتون کاربردی بوده باشه و لذت برده باشین. تا آموزش بعدی و ویدیو بعدی، خدا نگهدار.